का ये वक्त है, अली की इताअत का ये वक्त है, हुसैनी इबादत का ये वक्त है, इन्हीं की فعالیت بکن. ما مردم پاکستان رو مردم قانعی دیدیم. حالا گزارش هم داریم میدیم دیگه، چیکار کنیم دیگه؟ مثالش قانع، واقعا مردم قانعی هم. خودشون مکرر میگفتن، هی به من میگفتن آقا نظرتون نسبت ما چیه؟ خیلی من هشت رو نشت داشتم، یعنی یک کار 24 ساعته کردم در از یه هفته یا بیشتر از یه هفته اونجا. خب هی از من نظر میخواستم، حالا باشه آخر سر صحبت میکنیم. ما هم نظر نداده هی میگفتن ما مثلا مردم قانعی داریم. مثلا اینجا روزی 5 ساعت برق میره، میگن که هیچ کی اعتراض نمیکنه، میگن که دیدید 2-3 روز 6 ساعت بود، 8 ساعت بود، حالا شده 5 ساعت، خوبه، عیبی نداره. دولت هم میدونه مردم اینجوری ان، یه 8 ساعته برقو میبره، بعد 1-2 روز مردم میگن آقا دیگه داریم نابود میشیم، گرم هلاک داریم میشیم، میکننش 4 ساعت دیگه، مردم برای همیشه راضی ان. میگن خیلی عالیه، 4 ساعت بیشتر برق نمیره. حالا من مشکل داشتم این جوانهای انقلابی رو باشون گپ میزدم، بهشون میگفتم بابا این همه یک سازمان عریض و طویل دانشجویی، قدرتمندترین سازمان دانشجویی شیعه در کل جهان بعد از جمهوری اسلامی که دیگه نظامش دیگه کلا حزب الله شیعی و جامعه کلا اینجوریه، خب اونجا 25% جمعیتن. شو این همه سازمان یه دونه نفر آدم مستندساز ندارید؟ بیاد برید تلویزیونا رو تسخیر کنید، بیاد برید چیکار؟ آقا حالا بیا برو بگو که شما بیا یه کار بزرگ انجام بده. آقا یا خیلی تازه است برای ما. بعد از 30 سال این حرفا تازه است. هنوز موقع جلسه روزه تشکیل بدی؟ اصلا شما باید فرهنگ تو صادر کنی. مثلا فیلم بادبادک ها رو دیدید یا نه؟ ایرانی ها خیلیشون دیدن. هالیوود علیه افغانستان با خود افغانی ها ساخته، خیلی شکننده است فیلمه، داستانش خیلی قویه، رمان قوی داره. بعد فیلم تو اون جمع لیدراشون 1 نفر بیشتر ندیده بود. بابا بس دارن شما رو میبرن. وقت شما 100 تا کانال تلویزیونی تو خونه های مردمه، دولت سازماندهی کرده. این 100 تا شاید 1/3 هندیه، همشون هم مرگ بر هندوستان میگن. هندوستان حکم اسرائیل داره برای اونا، اینور اونور همینجوری یه همچی حالتی داره. بعد میگفتم خالی کانال همت بلند دار که مردان روزه. نه ما قانعیم. بابا به چی قانعی؟ ما مردم قانعی هستیم، ما رو غارت بکن.